میدونی وقتی من اومدم اینجا هیچی نبود. همه چی خیلی ساده بود. فقط 3-4 تا اتاق کوچیک. بیشتر از آدمیزاد حیوونا اینجا بودن. شتر، گاو، بز، همشون تو همین حیاط میچرخیدن. میدونی اگه قبلا میومدی حتی یه لحظه هم اینجا نمیموندی. ولی همه چی توی این 4-5 سال عوض شده. قیصر بعد از فوت باباش همه این چیزایی که بهت گفتم و فروخت. شترا، گاو و گوسفندا، زمینا. بیا حالا اینجا وایسا یه عکس ازت بگیرم. خب خوبه. یه ذره برو اونورتر. قیصر دیزاینرای خیلی خوبی آورد اینجا. ولی مادر جان همون مدل قدیمی رو دوست داشت. میدونی چیه؟ 1.5 کرور پول خرج این خونه شده. ولی میبینی؟ اصلا مشخص نیست. فقط همینه که بالا و پایینه و دوبلکس شده. ولی خب میدونی هرچی خونه های جدید دارن اینجا هست. اینجا اتاق مادره. هممون به مامان قیصر میگیم مادر. اون ساده زندگی میکنه. از وقتی که بابای قیصر فوت کرده خیلی ساکت شده. نگاه کن. منم چه حرفایی دارم به تو میزنم. بیا اینجا وایسا یه عکس ازت بگیرم. تو خیلی خوش عکسی. اینجا اتاق منه. میدونی مادر جان همش سر اینجا با هم دعوا میکنه. میگه خوبه دختر یه چوپانی و اینقدر ادا اطوار خارجی ها رو داری. آخه من تو اینترنت نگاه میکنم بعد به قیصر میگم برام بخرتشون. باشه بیا بریم اتاق نامزدتو بهت نشون بدم. بیا. چقدر داشتم میگشتم. بعد یادم اومد یه لباس نو هست که آنلاین سفارش داده بودمش. یه بارم اونو نپوشیدم. فقط همین که میبینمش ازش خوشم میاد. تو این خونه که نمیشه از این لباسا پوشید. شاید وقتی تو بیای یه سری چیزا عوض بشه. یعنی امیدوارم که بشه. من توی حمومم برات یه سری وسیله گذاشتم. واقعیتش نمیدونم چی استفاده میکنی. اگه چیز دیگه ای خواستی حتما بهم بگو. همه چی عالیه ولی چی؟ اتاقمو عوض کنین لطفا. چرا؟ اینجا احساس راحتی ندارم. حالا چطور راحتی؟ نه قضیه این نبود. پس چی؟ راستش جام که عوض میشه خوابم نمیبره. ببین هوری اینجا نمیتونی هر جا که بخوای باشی. مادر جان از بالا دستور داده که تو همین اتاق بیای. اینجا هم همونی میشه که مادر جان دستور میده. اگه چیز دیگه ای خواستی حتما به هم بگو. باشه من رفتم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.